سایه‌های خیانت، جایی که پرده از رازهای پنهان زندگی‌ها برداشته میشه. اون شب که فرهاد رفت مسافرت، هیچ وقت فکر نمی کردم چیزی پیدا کنم که زندگیم رو برای همیشه تغییر بده. ولی یه پیام ناشناس همه چی رو برملا کرد. مریم هستم. از همون بچگی دلم یه چیز میخواست. فقط یه چیز. یه خانواده واقعی. یه خونه پر از خنده. یه مامان. یه بابا. و چند تا بچه قد و نیم قد که وسط خونه بازی کنن. ولی خب زندگی همیشه اون جوری که دلت میخواد پیش نمیره. من توی محله پایین شهر به دنیا اومدم. مامانم زن سختی کشیده‌ای بود. بابام نبود، یعنی بود ولی نبود. همیشه سرش تو قمار و دعوا و داد و بیداد بود. یادمه وقتی 7 سالم بود یه شب با چشمای کبود برگشت خونه. مامانم فقط یه نگاه بهش انداخت و گفت دیگه تمومش کن عباس. یا تو میری یا ما میریم. و اون شب بابام رفت و دیگه هیچ وقت ندیدمش. از همون روزا یه بغض نشست ته گلوم. یه حس خالی. هر وقت تو مدرسه دوستام از باباشون حرف می زدن یا با باباهاشون می اومدن جشن، من یه بهونه جور می کردم که نرم. دلم نمی خواست کسی اشکمو ببینه. بزرگتر که شدم تنها دلخوشیم شد این فکر که یه روزی من یه مادر میشم، نه مثل مامان خودم که با درد و بدبختی بزرگم کرد. من میخواستم به بچم عشق واقعی بدم، محبت واقعی. هیچی نمیخواستم جز یه شوهر خوب و یه بچه، فقط یکی که بگه مامان دوست دارم. تا اینکه اون روز رسید. 20 سالم بود که فرهاد وارد زندگیم شد. پسر یکی از مشتریهای خیاط خونه‌ای که داخلش کار می‌کردم. قد بلند، ساکت، با یه لبخند مهربون. اولش فکر نمی‌کردم جدی باشه، ولی هر روز میومد یه بهونه پیدا می‌کرد. یه بار دکمه ای رو دوخت خواست. یه بار گفت آستین پیراهنش رو کوتاه کنم. کم کم فهمیدم ته این نگاه خجالتیش یه حرفی هست. یه شب که اومد خونمون خواستگاری، مامانم زد زیر گریه و گفت خدا رو شکر، بالاخره یه مرد درست حسابی برای دخترم پیدا شد. همون موقع نمیدونستم که اون لبخند آروم قرار زندگیمون رو زیر و رو کنه. ولی هنوز اول راه بودیم. بعد از یه عقد ساده و یه عروسی جمع و جور، من و فرهاد رفتیم خونه یه کوچیکمون توی طبقه سوم یه ساختمون قدیمی. ولی واسه من همون 4 دیواری قشنگترین جای دنیا بود. من تازه عروس بودم، تو حال و هوای قاطی شده خودم، خنده و خجالت و رویاهای بچگیم. فرهاد هم اولش خوب بود، خیلی خوب. صبحها قبل رفتن سر کار برام چای میریخت. شبها خسته که میرسید با لبخند میگفت خانم خونمو ببین چقدر قشنگ شده. منم ذوق میکردم، واسش غذاهایی درست میکردم که حتی بلد نبودم. دستورشونو از اینترنت و مامانم یاد میگرفتم. یادمه یه بار که کشک بادمجونم خیلی شور شد، فقط نگاهم کرد و گفت دفعه دیگه نمکش رو کمتر بریز. ولی دوستش داشتم چون تو درستش کردی. وای که چقدر دلم گرم بود اون روزا. اما خب یه چیزی ته دلم همیشه خالی بود. هر ماه که میگذشت از حاملگیم خبری نمیشد. هر بار که بی نتیجه از مطب دکتر بیرون می اومدم
کم کم نگاه های فرهاد عوض شد. ساکت‌تر شد، کم حوصله شد و من، اما هنوز امیدوار بودم. میگفتم خدا خودش بهم میده، فقط باید صبر کنم. 4 سال گذشت. 4 سال که واسه خیلی یه عدد معمولیه، ولی واسه من و رحم خالیم یه زخم بود. یه زخم که هر بار مادر شدنه یکی از دوستامو میدیدم بیشتر وامی شد و من فقط لبخند زورکی تحویلشون میدادم و میگفتم قسمت من نبوده هنوز. تا اینکه یه شب فرهاد برگشت خونه. دستش یه پاکت بود. نشست رو مبل و بدون مقدمه گفت مریم، من یه کاری کردم، یه تصمیم برای ما، برای زندگیمون. نگاش کردم، قلبم ریخت. گفتم پس چی شده؟ اونم صاف تو چشام نگاه کرد و گفت یه بچه داریم، از یه خانومی که حاضر شد رحمش اجاره‌ای باشه، قانونی، مطمئن، پسره، اسمشو بذاریم آریان. قلبم از تپش ایستاد. چی؟ یه بچه؟ یه زن دیگه؟ بدون اینکه حتی بهم بگه، بدون مشورت. ولی نمیدونی چقدر دلم یه بچه میخواست. دلم لرزید. وسط شکستن و امید، بین بغض و عشق، فقط یه جمله گفتم میتونم بغلش کنم؟ آریان اومد تو زندگیم، مثل یه نور، کوچولو، سفید، موهای قهوه‌ای روشن، همون جوری که همیشه تو رویاهام تصورش میکردم. وقتی واسه اولین بار بغلش کردم یه حس عجیبی تو دلم نشست. همون لحظه که صورت نازشو گذاشت رو سینم گفتم مامان تو هر چی که بشه همیشه کنارته. من مادر شدم، حتی اگه بدنم اونو نساخته بود. دلم که براش ساخته شده بود. هر شب براش قصه گفتم. هر روز نگران تب و سرفه و درد و دلش شدم. و فرهاد اولش خیلی ذوق داشت. پسرش بود دیگه. میگفت آریان قراره مرد زندگیمون بشه. 10 سال گذشت. 10 سال پر از خنده، شیطنت، مریضی، مدرسه رفتن، تولد گرفتن، حتی کتک خوردن از بغل دستی تو مدرسه که بعدش رفتیم با فرهاد حسابشو رسیدیم. ولی یه روز همه چی عوض شد. یه روز لعنتی که نمیدونم چرا خدا خواست بیاد. اون روز آریان با موتور تصادف کرد. نه خیلی شدید، ولی بیمارستان بردنشو. گفتن چند تا آزمایش خون باید بده و خوب آزمایش ساده‌ای بود، تا اینکه دکتر گفت گروه خونی پدرش با آریان جوره و با هم میخونه. گفتم حتما اشتباه شده، یه اشتباه کوچیک تو آزمایشگاه. ولی وقتی دکتر برگشت گفت خانم با گروه خونی شما نمیخونه، دنیا دور سرم چرخید. صدام در نیومد. دلم میخواست داد بزنم، جیغ بکشم، اما فقط نشستم. خشکم زده بود. بعدش افتادم دنبال جواب. رفتم سراغ اون مرکز رحم اجاره‌ای که فرهاد گفته بود. تحقیق کردم. هیچی نبود. اصلاً چیزی به اسم اون خانم وجود نداشت. رفتم سراغ دفترچه های قدیمی، مدارک، کاغذها و یه شب که فرهاد خواب بود گوشیشو برداشتم. بعد تو گالوریش یه عکس پیدا کردم. یه زن، یه بچه تو بغلش. همون بچه، آریان من. اون لحظه قلبم ایستاد. فرهاد
پدر واقعی اون بچه است، ولی نه از رحم اجاره‌ای، نه با راه قانونی، بلکه با خیانت. اون شب تا صبح فقط گریه کردم. نه بلند، نه با ناله، آروم و بی صدا. اشک هایی که رو بالشم میریخت و فقط خودم میدونستم چقدر میسوزن. نگاه کردم به آریان. خوابیده بود. همون جوری که همیشه میخوابید. یه دست زیر صورتش. اون یکی رو گذاشته بود رو عروسک کوچیکش که از بچگی داشت. دلم آتیش گرفت. آخه اون بچه چه گناهی کرده بود؟ اون حتی نمیدونست که مادرش کیه، پدرش کیه و منی که از جونم براش مایه گذاشته بودم. الان فقط یه دروغ بودم. صبح فرهاد بیدار شد. نشستم روبروش. گفتم اون زنه کی بود فرهاد؟ لبخند از رو لبش پرید. فقط گفت کدوم زن؟ گفتم همونی که عکسشو تو گوشیت داری، همونی که مرکز رحم اجاره‌ای نیست، همونی که تو عاشقش بودی یا باهاش یه شب رابطه داشتی، فرقی نمیکنه. ولی منو کردی یه احمق عاشق. سکوت کرد. سرش رو انداخت پایین و با صدای آروم گفت مریم، نمیخواستم اینجوری بشه. اون زن فقط یه اشتباه بود. ولی وقتی فهمیدم بارداره نمیتونستم بذارم بندازتش. اومدم سراغ تو چون میدونستم تو واقعا میتونی مادر باشی. من مادر بودم یا فقط یه سایه واسه پنهون کردن خیانتت؟ اون روز تا شب با خودم جنگیدم. 1000 بار وسوسه شدم وسایلمو جمع کنم و برم. ولی هر بار نگاهم افتاد به چشمهای آریان، بچه‌ای که میگفت مامان برام قصه میگی، بچه‌ای که موقع تب کردن فقط آغوش منو میخواست، بچه‌ای که تا میافتاد میگفت مامان فوت کن خوب شه. من اون بچه رو با قلبم بزرگ کرده بودم، نه با رحمم. و همون شب وقتی همه خواب بودن آروم رفتم کنارش نشستم. موهاشو ناز کردم. گفتم نمیذارم چیزی از این دنیا بفهمی پسرم، حتی اگه دلم از دنیا پر باشه. اون شب که گوشی فرهاد دستم بود رفتم تو چتهاش. یه شماره بدون اسم ولی با یه عالمه پیام هایی که دلمو 1000 تیکه کرد. یکی از پیاماش نوشته بود یادت میاد اون شب شمال که گفتی دلت نمیخواد برگردی پیش زنت؟ و فرهاد جواب داده بود اگه اون بچه نبود واقعا نمیرفتم. نفسم بند اومد. شب شمال کی همچین چیزی بود و من نفهمیدم. رفتم تو گالری. یه عکس بود، همون زنی که تو عکس با آریم بود. یه زن با لبهای برجسته، موهای لایت شده، یه خال کنار لبش، یه خنده مطمئن. اون شب لعنتی شبی بود که من فکر می کردم فرهاد با رفقاش رفته مسافرت کاری. یادمه همون شب بهش پیام دادم که دلم برا تنگ شده و اون فقط نوشت خوابم میاد، فردا حرف میزنیم. فرداش یه شاخه گل آورد. گفت کار به هم فشار آورده و من بغلش کردم و گفتم مراقب خودت باش. پس اون شب به هم خیانت کرده بود توی ویلای لعنتی با زنی که نمیدونم چی شد بینشون. اما ازش یه بچه موند، یه بچه که الان به هم میگه مامان همه این سالها رو دروغ ساخته بود. اما من هنوز با تموم دردم
نمیتونستم از آریان دل بکنم. اون بچه نتیجه خیانت بود، اما گناهکار نبود. و بدتر از همه اینه که فرهاد هنوزم با هم صادق نبود. حتی بعد از اینکه فهمیدم فقط گفت یه اشتباه بود، فقط یه بار بود. ولی من که خنگ نبودم. اون حرفا، اون عکس‌ها، اون دلتنگی هایی که به اون زن گفته بود برای یه بار نبود، چندین بار بود. شاید هنوزم ادامه داشت. اون شب وقتی فرهاد خوابید رفتم تو حموم. آب سرد رو باز کردم رو صورتم. نگاه کردم به خودم تو آینه و زیر لب گفتم مریم، قراره چیکار کنی با این همه درد؟ یه هفته گذشت. هفته‌ای که فقط با سکوت گذشت. من با خودم حرف می زدم. می رفتم تو آشپزخونه، در یخچال رو باز می کردم و یادم می رفت چی می خواستم. فرهاد سعی می کرد مهربون باشه، قربون صدقم بره، ولی من دیگه از اون لبخندای زورکی بیزار شده بودم. یه شب نشسته بودم پای گهواره بچگی آریان. داشتم آلبوم عکساشو نگاه می کردم که گوشیم زنگ خورد. شماره ناشناس. ولی حس کردم یه چیز عجیبه. گوشی رو برداشتم و یه صدای زنونه گفت مریم. قلبم ریخت. گفتم بله شما؟ گفت من لیدام، مادر آریان. یه لحظه نفسم بند اومد. چند ثانیه سکوت شد و بعد گفتم چی گفتی؟ گفت میدونم شوکه شدی، ولی دیگه نمیتونم دور بمونم. 10 ساله هر شب خواب پسرمو میبینم. نمیخوام ازت بگیرمش، فقط میخوام ببینمش، فقط یه بار. قلبم گرفت، فشار تو سینم سنگین شد. فقط گفتم تو رفتی، گذاشتیش و رفتی. اون بچه منو به اسم مامان میشناسه. تو کی بودی اصلاً؟ یه عشق، یه شبح، یا کسی که فکر کردی قرار همه چی رو رها کنه و فرار کنه با مرد من؟ صداش لرزید. گفت منم اشتباه کردم. ولی فرهاد گفت نمیخواد بچه‌شو من بزرگ کنم. گفت براش یه زن خوب سراغ داره. منم ترسیدم. نمیخواستم مزاحمش بشم. ولی الان دلم نمیذاره بیخبر بمونم. یه بار ببینمش. فقط یه بار. اون شب نخوابیدم. به عکس‌های آریان نگاه کردم. به دست خطش که روی دیوار اتاقش نوشته بود مامان دوست دارم. دلم نمیخواست یه لحظه هم ازم دور باشه. ولی اون زن مادر واقعیش بود. حتی اگه مادر خوبی نبود بازم مادرش بود. صبح فرهاد رو صدا کردم. گفتم تو باهاش در ارتباطی؟ ساکت شد. گفت بعضی وقتها پیام میده. فقط همین. فقط دروغ میگفت. ولی دیگه مهم نبود. گفتم باشه، بذار بیاد. ولی جلوی آریان نمیگم اون کیه. فقط به عنوان یه دوست قدیمی و مهمونه. اگه کوچکترین حرفی زد میندازمش بیرون. اون روز وقتی در باز شد و لیدا اومد تو، یه زن خوش لباس، آروم، با چشمایی که پر از پشیمونی بود. من قلبم لرزید. نه از ترس، از اینکه حس کردم یه زن شکسته جلومه. یه مادری که اشتباه کرده و هنوزم بچه‌شو دوست داره. آریان اومد جلو و گفت مامان این خانوم کیه؟ لبخند زدم و گفتم یه دوست قدیمی. اون لحظه فهمیدم جنگ من با زن دیگه ای نبوده، با دلم بوده، با حقیقت بوده
و حالا باید تصمیم می گرفتم. قراره که مادر بمونم یا بذارم اون زن دوباره بچه‌شو پس بگیره. روزها گذشت و من هر روز بیشتر احساس می کردم دارم توی بازی گیر می کنم. آریان بزرگتر شد. سوالاتش بیشتر شد. مامان، چرا همیشه به بابا میگی فرهاد؟ چرا بعضی وقتها توی خواب اسم یه زن دیگر رو صدا میکنی؟ چرا ما همیشه تنها هستیم؟ دلم میسوخت، اما میخواستم که بفهمه. نمیخواستم بهش دروغ بگم. یه روز نشستم کنارش و گفتم آریان، بعضی وقتها توی زندگی یه سری چیزا پیش میاد که آدم نمیتونه تغییرش بده. من و بابا خیلی وقت میشه که از هم جدا شدیم، اما هنوز به هم وابسته ایم. تو هم باید قبول کنی که بعضی وقتا بعضی از آدما باید با هم باشن، حتی اگه خیلی چیزا خراب بشه. آریان فقط سرشو تکون داد و گفت ولی من بابا رو دوست دارم مامان. و همون لحظه بود که دلمو شکوند. چطور میشه به یه بچه گفت که دنیا با همه زشتیهاش هنوز جاییه که باید ازش عشق گرفت؟ اون شب بعد از اینکه آریان خوابید رفتم توی اتاق فرهاد. گفتم من دیگه نمیتونم هر روز با این همه دروغ زندگی کنم. فرهاد نگام کرد و گفت مریم، نمیخواستم اینجوری بشه. گفتم نه فرهاد، تو نمیخواستی، ولی من یه زنم، یه مادرم و من هیچ وقت نمیتونم از حقیقت فرار کنم. و از همون شب زندگیمون تغییر کرد. همه چیز تغییر کرد. فرهاد رفت و ما موندیم، من و آریان. دیگه هیچ چیزی نبود که به همون آسیب برسونه، چون بالاخره به خودم اومدم. خودم بودم. مریم همون زن قوی که هیچ وقت نمیخواست از خودش بگذره. دوستای خوبم، هیچ وقت نذارید که دروغ‌های آدم‌ها شما رو به انکار حقیقت برسونه. هیچ چیزی بدتر از این نیست که خودت رو گم کنی برای کسی که نمیارزه. به یاد داشته باش که شاید در ابتدا سخت باشه، ولی آخرش همه چی درست میشه. باید برای خودتون بجنگید، چون هیچ کس غیر از شما نمیتونه شما رو کامل کنه. و به یاد داشته باشید که عشق و حقیقت همیشه از همه چیز مهمتره. اگه این داستان تاثیرگذار بود و احساس میکنید که ارزش دیده شدن رو داره، کانال رو سابسکرایب کن و ویدیو رو با دوستات به اشتراک بذار تا این ویدیو بیشتر دیده و شنیده بشه. فقط برای دل کسایی که همین الان دارن تو سکوت گریه میکنن.